اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. سوالی بسیار مهمی که ما قبلا در زبان اردو یک جوابی مختصر داده بودم، امروز میخوایم دوباره در زبان آذرگی این شبهه را یا این سوالی که شده یا در وایرال شده در سوشال میدیا این را در خدمت شما بگم که مو واقعا چرا از مجتهد تقلید کنی؟ چی نیاز داریم از مجتهد تقلید کنی؟ آیا خود مو روایات را یا احادیث معصومین علیهم السلام را اونها را خوانده بریش عمل کنی دیگه؟ عقل از مو کافیه؟ آیا امی کفایت مونه؟ مو نیاز به یک مجتهد نداری؟ خب پروپاگاندا در خلاف مرجعیت ما قبلا در ویدیو گفتم، ویدیوی قبلی خو که پروپاگاندا بسیار زیاد است. ما امروز میخوایم فقط از نگاه عقل ایربوم که تقلید از مجتهد یا تقلید از مرجع عالم یکی آگاه است از احکام اسلامی او واجب است واقعا. یعنی اگر انسان کم ذره عقل داشته باشه، انسان اگر کم ذره عقل سلیم خوره، نه توهم خوره، نه هوا و هوس خوره، بعضی هوا و هوس خور خیال که ما یمو عقل از مدارو مگه نه، اگر انسان کم ذره عقل سلیم خوره اش استفاده کنه بدون کدام تردید ای تقلید را واجب بودن شیره یا وجوب شیره قبول مونه. حتی ما گفتم اگر احادیث و روایات هم نباشه که الحمدلله روایات و احادیث هم بسیار است که موز مجتهد باید تقلید کنی، حتی آیات قرآنی مو میتونی استفاده کنی ازو اونا در جای خو، لیکن خب عقل انسان هم که باید تو از یک فرد که آگاه هسته باید ازو مجتهد یا ازو فرد تقلید کسته کنی. خب مو وقتی که میخوایم امو عقلی دلایل میخوایم کم توضیح بدم و کم ذره شما دماغشون واز باشه و طرف از ما کانسنتریت داشته باشین. وقتی که مو دمونه تیالوجی و دمونه اصول دین ثابت کردی که خداوند متعال اس کائنات کا بنانے والا خدا ہے، یعنی بدون کدام تقلید، بدون کدام گو کسی که مور باید سر زور بگی که این کائنات را خدا جور کرده یا این یونیورس را کسته خدا جور کرده، نه، خود تو چون که دمنی اصول دین تقلید حرام است، تو باید خود تو متوجه شونی، خود تو دیسکشن کنی که مطابق عقلی دلایل که این کائنات را خدا درست کرده و از بعد دمنیمزی اصول دین منیمزی تیالوجی مایا نبوت را باید قبول کنی، باید عدل الهی را باید دوبارهشی عقلی دلایل باید چمو سیتیسفای کنی خود اموتر امامت را و اموتر قیامت را. وقتی که پنج چیز را که بسیار مهم هسته و بسیار لنتی هم هسته و بسیار برایش مباحث هم زیاد شده، وقتی که تو یک جای رسیدی سیتیسفای شدی که عالی ما باید خدا را قبول کنم و ما خدا را پرستش کنم. عزیزان محترم، پس وقتی که ما دمنی تیالوجی ایر قبول کردم، خود سیٹسفائی کردم که اس کائنات کا بنانے والا خدا ہے، یعنی کاز اینڈ افیکٹ را فرموله عقلی را ما قبول کردم، پس همین خدا میگه ما از خود قوانین دارم که برای این قوانین تو باید عمل. عزیزان محترم، برای فهمیدن از اینکه قوانین الهی را که ما بفهمم و از بعد برایش عمل کنم، خب اینج دو راه هسته. بعضیا سه راه گفته، مثلا خب بعضیا ما دو راه میرم، من دو راهش کسته هم سیمنیشم منشی جمع یک جای مشکسته. یکی که خود تو بری امو علمهایی که برای یاد گرفتو لازم است که تا بفهمی که اهل بیت علیهم السلام در فلان مسئله نماز مثلا چی گفته، در صورت باطل شدوی روزه چی گفته، در صورت مثلا مسئله سود که است چی گفته، باید تو علمهایی که به طور مقدمه لازم است اونها رو باید یاد بگیری تا روایت اهل بیت را، تا احادیث اهل بیت را، تا تفاسیر قرآن را تو متوجه شونی و بریش عمل کنی. و واقعا اینج بس لازم نیه که تو بری از کس تقلید کنی، از کس تقلید نکو. یا حد اقل چون که امامای معصوم از اونا خو عرب بودن، عرب زبان بودن، روایات هم در عربی هم ده، خب زبان عربی هم خود که اصول داره یا قواعد داره بسیار وسیع هم هسته، بسیار عجیب هم است که از یک لفظ 800 لفظ که است جور میشه. خب تو باید بوری کم سے کم اما زبان عربی را خو یاد بگیری. شما تو که ما وسعت زبان عربی را در خدمت شما بگم که در زمان ابو حنیفه که از زمان تا عالی مابین شیعه و سنی درباره مس سر که اختلاف هم ده، خاطر یک لفظ، یک کلمه، یک حرف ببخشید، یک حرفی به هسته که وامسحوا برؤوسکم، وامسحوا برؤوس یعنی سر، به که است اینجی اهل سنت میگه یک تاکید است یا یک حرف زائد است، گفته وامسحوا رؤوسکم، اصل که است شما سر خور مسکنین دیده اونا پورا سر خور که است مسمونه.
شیعه چی میگه امزی بی فهمیده گفته وامسحوا برؤوسکم، بعضی از سرخور که شما مس کنین یعنی انتر کنین یا انتر کنین یا انتر کنین. لذا یک بی حرف که است، یک حرفی از بی دیده اختلافات پیدا شده. خب اگر تو میخوای تقلید نکنی از مجتهد، خود تو میخوای احادیث رجوع کنی یا مثلا قرآن را عربی است تو رجوع کنی، تو باید قواعد عربی رو باید بفهمی. تو باید یم حداقل چیست فول تایش است که تو باید اون طرف شی متوجه شونی. خب از دیگه طرف نه فقط علم عربی رو باید بفهمی، علم اصول که هست خود که تعریف چیه موضوع بعد خدمت شما میگم. علم فقه است که تعریف چی است بسیار وسیع، علم منطق، علم فلسفه، علم تفسیر، علم رجال را باید تو یاد بگیری تا احکام اسلامی را تو از روایات و از قرآن و از سیرت معصومین و از تقریر معصومین، تقریر نه که تقریر مونه، تقریر از خود یک اصطلاح دیگه علمی است که بعدا ورده خدمت شما ما آهسته آهسته بیان مونم. وقتی که علم را یاد گرفتی تو باید از من اینزی 4-5 چیز که است تو باید یک حکم شرعی را استخراج کنی، حکم شرعی را استخراج کن. ما مثال میزنم، مثلا یک روایت است که لا تنقض الیقین بالشک، که تو امو یقین خود توسط شک نقص نکو. ای از امام پنجم ازمو یا از امام ششم ازمو هم ده که هر جای تو یقین داشتی دیگه اون جای شک نیست. به ظاهر یک روایت است، به ظاهر واقعا بسیار آسان روایت معلوم میشه، لیکن امزی روایت فقها چندین قواعد فقهی جور کردن و قواعد فقهی را مطابق دیگر روایت امده بیان کردن و روایت احکام شرعی را از روایت استخراج کردن. عزیزان من، دامی روایت لا تنقض الیقین بشک زیر عنوان استصحاب 12 سال 20 سال بعضیا بحث منن، 3 سال بعضیا کی کتاب بحث کردن. امیر روایت هم 3-4 امزی روایت را بحث کردن، از منشی مختلف شاخه ها که استبر کردن. این معجزه کلام اهل بیت علیهم السلام است. خب عالم شما سوال نای که میگم تقلید نمونی، شما میتونین می کار را، شما میتونین از یک لا تنقض الیقین بشک بیرین ایرد هم د منی روزه سرایت بدین، هم د منی نماز که سرایت بدین، هم د یک گلوک مسائل احکام اسلامی اینها را اپلای کنین. کجا اپلای مونین؟ چی رنگ مفهمین شما؟ خب عقل چی میگم اینجا؟ عقل امیر میگه که تو باید از یک کسی بوری تقلید کنی که او تمام قواعد را فهمیده باشه. ها اگر تو این علم ها را فهمیدی، علم را متوجه شدی، از روایت دو حد رسیدی که متوجه میشی روایت را، بسم الله خود تو از کس تقلید نکو. حتی تقلید برات حرام میشه، تقلید برات حرام میشه. یعنی مجتهدین تقلید برش حرام است که زگو کس تقلید کنه، او باید گبیز خود برش عمل کنه. لذا ای را باید مهمشمو توجه کنی و ای بندگان خدا خبر نداره. خب پس کسته اگر مو میخوای مجتهد که از گو مجتهد تقلید نکنی، اینمی راه است، راه است، جاده است. برین بخوانین، برین زحمت بکشین. نه ای که یک روایت دیدی وش نفهمی که در مولا ده کجا گفته و ما جعل علیکم فی الدین حرج، دمنی قرآن هم ده که در دین حرج نیست. خب این ظاهرش یک آیه است، در نماز، در روزه، در بیماری یک بلوک اینها را همزی روایات مجتهدین استفاده کرده و یک حکم شرعی را در توضیح مسائل برای شما که است. اور گیری یک دکتر مورا آدم یک نسخه‌ای که میگره، یک پرسکریپشنی که میگره، خب او مینگ خبر است عقل چی میگم ما فلان گیر دکتر مورم که صحیح دکتر باشه که مرد صحیح نسخه بده که ما علاج جسم خسته کنم. ما در فلان ناجوری مبتلا هستم. چقدر شما ریسرچ مونین، چقدر شما مون تحقیق مونین که یک صحیح دکتر پیدا کنی برای امروز زندگی دنیوی خو حتی که او 20 سال 30 سال 40 سال MBBS خوانده یا سرجن هست، علما باید برم گیره سرجن اپریشن که است کنم. خب چندین بار شما ریسرچ مونین، لیکن در مسئله دین کی میرسه شما میگین عقل از ما کافیه. الان که راو چای ازو که فلان معین شده اورم نرفتی تو مثل مانند یک دکتر ولی برای دکتر شما چه اعتراض نمونین. چرا؟ چون خود تو کمورزه بوده دکتر جور نشده، خود تو کمورزه بوده انجینیر جور نشده، لیکن برای مجتهدین تو اعتراض مونی. واقعا اینجی ما در نظر از من خبر ندارم که بعضی مایه که میگم باید تقلید نکنی، روایات کجایا، احادیث کجایا. عقل تو اول در مرحله the first step you should be think about the rational arguments، یعنی امون لاجیکلی arguments تو باید بارشی فکر کنی. واقعا اگر ما در نظر ما هیچ روایت هم نبود که هسته
هیچ احادیث هم نبود که هسته امی عقل سلیب انسان روزمره که انسان کم ذره دقت کنه د کارها و د مسائل ارد گرد خو متوجه میشه که ما باید وقتی خدا را قبول کردم دمن اصول الدین آرگومنتس عقلی برای خوردم و ساتیسفای کردم برای قوانین چه ما باید عمل کنم. عزیزان من جوان های عزیز د وسوسه های زنا نرین د شبهات از نرین توجه کنین که ریسرچ کنین خود شما هم برین که چندان کتاب پیدا کنین که منی گوگل بزنین که ما چرا باید از یک مجتهد تقلید کنم، روایات چی میگه، احادیث چی میگه. خب نمیشه ما این از ما تقریبا حدود دمزی یک ما حدود 40 سوال شده. ما حیرانم که مسئله تاریخی آل یهود رو بگم، مسئله احکام رو بگم، مسئله فلان شیطان ها رو کسته بگم، مسئله تفسیر رو بگم، مسئله خانگی رو بگم. یک بلوک مسائل هست نمیرسی بعضی هم میگه آجاقا توتا کردی. خب توتا نه مصروفیت قدر زیاد است که برای هر ویدیوز ما 2-3 घंटा باید مطالعه کنم. کتاب جا که ما 12 منیت 13 منیت ویدیو برای شما کسته مایروم و اپلود من تا شما ساتیسفای شونین و آگاهی پیدا کنین. لذا امیدوار هستم عزیزان من که ما شما یا مجتهد شونین که تقلید لازم نیست یا کس باید از گو کس مجتهد باید تقلید کنی مانند یک دکتر ولی که مورم پرسکریپشن زور بریش عمل منم بدون کدام چون و چرا مورم از مدیکال استور مورم دوائی میگیرم بریشی که هر چی گفته مو به مو بریشی عمل منم اگر واقعا انسان دکتر باشه خود انسان نسخه لیکاین خودی موره از داروخانه از دوائی مدیکال استور موره بریق دوائی میگیره لازم نیست گیری گو فیزیشن بوره لازم نیست گیری گو سرجن بوره خود تو سرجن استی برو علاج کنو. لیکن اکثریت مردم ها اینها نمیتونه در حوزه علمی قوم باید نمیتونه حوزه علمی نجف بوره نمیتونه امو پراپر چینلی که یا امو طریقه کاری اجتهاد یا مجتهد که علماء از کده و از طریق روایات و از طریق حدیث که راو چایشین شده ده اونا که مونندرو شما نمیتونین عزیزان من شما رفته نمیتونین. با یک آدم انجینیر جور میشه، یک آدم ریڈی والا جور میشه، یک آدم رکشا والا جور میشه، یک آدم که است دکتر جور میشه، یک آدم مور دیپتی کمیشنر جور میشه. خب یک دای مور در حوزه علمی امو منی کار خو متخصص میشه خود زحمت میکشه 40 سال 50 سال از بعد ما دو دنه نادان نیمچه مولا ما اعتراض مونه برای مراجع مانندی بزرگ آیت الله العظما سیستانی و آیت الله العظما ناصر مکارم شیرازی و قبلا که علما بوده شیخ مفید شیخ سید مرتضی شهید اول بزرگوار شهید ثانی علامه هلی سید ابن طاووس رحمت الله علیه شیخ انصاری بزرگوار آیت الله کاشانی ولی انسان ها اینها عمر خوردم زیر راه تیر کردن یک دمای بریزی مسائل اعتراض مونه. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.